سلام دوستان عزیز، همینجور که میبینید ما به ابتدای محلی الهیه اومدیم. در واقع چهارراه جردن هست اینجا. همینجور که میبینید پشت سر ما محلی الهیه و برج‌های این محله هستن. میخوایم یه گذاری تو محلی الهیه داشته باشیم و اصلا ببینیم این محله قدمتش چیه و چرا اینقدر املاک مسکونی این محله گرون هستن. دلیل گرانی بیش از اندازه املاک این محله که شاید هم اندازه با نیویورک باشه یا حتی از پاریس هم گرونتره، دلیل اینکه املاک این محل اینقدر گرون هستند رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب دوستان، همینجور که میبینید ما در خیابان جردن هستیم، یعنی در انتهای خیابان جردن که دیگه به سمت خیابان مریم میره و در خیابان مریم خیابان جردن قطع میشه. همینجوری که میبینید برج‌های قسمت انتهایی خیابان جردن بعد از چهارراه جردن به سمت خیابان مریم رو میبینید که این برج متعلق به ساختمان بانک آینده است و برج دیگر هم در واقع ساختمان مدرن الهیه است. روبرو هم همونجوری که می‌بینید ساختمان‌های خود الهیه رو دارید مشاهده می‌کنید، ساختمان‌های خود محلی الهیه که در روبروی ما قرار دارن، برج‌های محلی الهیه. اما شاید برای خیلی ها عجیب باشه که چرا این محلی الهیه قیمت ساختماناش از پاریس گرونتره و تقریبا هم اندازه با نیویورک هست قیمت املاک این محله. مگر این محله چی داره که اینقدر املاکش گرون هست؟ در واقع باید بگیم که این محله، این خاک این محله چیز خاصی نداره. این محله قیمت املاک این محله ارتباط مستقیم به فروش نفت ایران و درآمدهای نفتی ایران داره. جلوتر بریم من یه توضیح در مورد قیمت نفت، فروش نفت و اقتصاد نفتی ایران بگم که در واقع درآمدهای نفتی کشور ایران چه تأثیری بر املاک محله الهیه داشته. دوستان، ما به بالاترین نقطه محله الهیه اومدیم، یعنی دقیقا روی تپه الهیه ایستادیم و همینجوری که می‌بینید برج‌های منطقه الهیه رو ما از این بالا در حال رؤیت هستیم. اما همونجوری که گفتیم دلیل اصلی گرانی املاک در محله الهیه چی میتونه باشه و این محل در واقع قیمت املاکش حتی از پاریس هم بالاتر هست و تقریبا اندازه نیویورک هست. به جرئت میتونم بگم همین الان قیمت املاک این منطقه از متری 150 میلیون تومان شروع میشه و تا متری 250 میلیون تومان ادامه پیدا میکنه، یعنی از قیمت حدوداً $5,000 تا $8,000، در حالی که قیمت ساخت مسکن در ایران بین 250 تا $400. پس کسانی که در این منطقه اقدام به ساخت و ساز میکنن قاعدتاً باید سود زیادی نصیبشون بشه. اما همونجور که گفتیم دلیل اصلی گرونی املاک این منطقه همون اقتصاد نفتی ایران هست که ما در ادامه توضیح خواهیم داد. دوستان، همونجور که گفتیم پول و درآمدهای نفتی که سرازیر ایران شد از دهه 1350 به بعد باعث شد که ایران از یک کشوری که تقریبا کشور با اقتصاد ضعیفی بود ناگهان به کشوری با اقتصاد نفتی و ثروتمند تبدیل بشه و عمده این پولهای درآمدهای هنگفت نفتی هم به شهر تهران سرازیر شد. همین هم سبب شد که وقتی پول هنگفت نفت به شهر تهران و به مناطق شمیرانات تهران سرازیر شد باعث افزایش قیمت املاک در این منطقه شد. در حقیقت دولت تونسته بود قیمت کالاهای اساسی رو، قیمت همه کالاها رو ثابت نگه داره و به پشتوانه پولهای نفتی که به دست دولت میرسید ریال چاپ بکنه. بنابراین قیمت همه کالاها در ایران ثابت میموند و فقط قیمت املاک اون مناطقی
که پول نفت در اونجا خرج میشد بالا میرفت و همین اقتصاد نفتی باعث شکلگیری محلاتی مثل الهیه شد که از یک محلی که در ابتدای دوره پهلوی جایگاه چرای گوسفندها و گاوها بود به محلی تبدیل شد که در دوران بعد از انقلاب قیمت املاکش بالاتر از نیویورک و پاریس رسید. اما آینده این محل چی میشه؟ با وجود اینکه نفت در حال تبدیل شدن به کالای بی‌ارزش است و ایران تحت شدیدترین تحریم‌های ایالات متحده قرار گرفته، آینده املاک محلی الهیه چه خواهد شد؟ اینها پرسش هایی است که باید بهش پاسخ بدیم. در حال حاضر دولت برای اینکه بتونه همچنان قیمت ارز رو کنترل بکنه، قیمت املاک رو به صورت مصنوعی و سوری بالا میبره. بانک مرکزی آماری ارائه میده که قیمت املاک در محلاتی مثل الهیه، جردن و فرمانیه و کل تهران بالا رفته. در واقع بانک مرکزی به دلیل اینکه دولت کسری بودجه شدید داره اقدام به چاپ پول بدون پشتوانه میکنه و برای اینکه این پولهای بدون پشتوانه وارد بازارهای ارز و طلا نشه، قیمت املاک رو به صورت مصنوعی بالا میبره. دیگه قیمت املاک در واقع ایران اونقدر درآمد نفتی نداره که مثل دهه 50 و 70 و 80 خورشیدی قیمت املاک به صورت واقعی افزایش پیدا بکنه. قیمت املاک در حال حاضر به صورت کاذب و مصنوعی و توسط بانک مرکزی در حال افزایش است. ما دوستان این هم نمایی از اتوبان مدرس، تقاطعش با جردن و ساختمان‌های مولتی میلیاردی محله الهیه که همینجور که گفتیم بر اثر در واقع قیمت آپارتمان ها و املاک محلی الهیه تحت تاثیر مستقیم قیمت نفت ایران بوده و این اقتصاد نفتی ایران بوده که باعث شده قیمت املاک این محل اینقدر افزایش داشته باشه و به سطح محلات نیویورک برسه. و اگر قیمت نفت در واقع نفت اونجور که کارشناسان میگن در چند دهه آینده یک کالای بی‌ارزش در سطح جهان تبدیل بشه، معلوم نیست که بر سر املاک محلی الهیه چه خواهد آمد. آیا همچنان این املاک ارزش خودشون رو حفظ خواهند کرد؟ آیا بانک مرکزی با آمارسازی و قیمتسازی سوری و کاذب موفق خواهد شد که قیمت این املاک رو بالا نگه بداره، یا نه این املاک قیمت خودشون رو در مقابل دلار آمریکا از دست خواهند داد و تقریباً بی‌ارزش خواهند شد؟ همه چیز در سالهای آینده و اقتصاد ایران در سالهای آینده بستگی داره. اما اون چیزی که ما میدونیم، دولت همچنان در حال چاپ پول بدون پشتوانه است و برای اینکه بتونه قیمت ارز رو سرکوب بکنه، همچنان به صورت سوری و مصنوعی قیمت املاک رو بالا میبره. اما باید بدونیم، باید در واقع ببینیم که تا کی میتونن این بازی رو ادامه بدن و اما اگر قیمت املاک همپای قیمت ارز در ایران رشد نکنه، در اون صورتی که اقتصاد ایران به مرحله فروپاشی میره. تا سالهای آینده و تا روزهای آینده باید صبر کنیم ببینیم اقتصاد ایران به کدام مسیر خواهد رفت.